شب فرهنگ و موسیقی تاجیکی در تالار بزرگ به نام عبدالحسین عبدالرضا، یکی از هنرپیشگان در گذشته ایرانی تبار کویت برگزار شد. نمایش تابلوهای نقاشی، هنرهای سنتی و مردمی، عکس‌های از طبیعت زیبای تاجیکستان همراه با پذیرایی از مهمانان با میوه و شیرینی‌های تاجیکی بخشی از برنامه این شب فرهنگی بود. عبادالله مشربوف، معاون اول وزیر فرهنگی تاجیکستان در این باره گفت: هدف از سفر ما معرفی نمودن فرهنگ هزار ساله تاجیکان است. ما می‌خواهیم که مردم عرب و خصوصا مردم دولت کویت که الان ما اینجا هستیم با فرهنگ ما هرچی از نزدیکتر شناس شوند. این شب فرهنگی فرصت برای معرفی هنر و موسیقی تاجیک برای مردم کویت و اقلیت‌های این کشور بود. اقلیت‌های مختلفی که حدود نیم قرن باز در کنار هم زندگی مسالمت‌آمیز دارند. اجرای گروهی رقصی پرستوی فیلارمونی تاجیکستان و هنرمندان تاجیک مورد استقبال و تشویق تماشاچی‌ها با ملیت‌های مختلف قرار گرفت. ویدا شاعرزاده، کارمند رادیوی فارسی کویت: فرهنگ و ادبیات، شعر، موسیقی تاجیکستان بسیار نزدیک هست به فرهنگ ما که ایران هست. وقتی که زبان مشترک باشه، فرهنگ مشترک باشه، لذتی رو که ما میبریم شاید بقیه ملت ها به این زیبایی نتونن لذت ببرن. عبدالله خواجه‌زاده از افغان‌های مقیم کویت میگوید: البته ما در زمان قدیم از تاجیکستان هیچ اطلاعاتی نداشتیم در کویت. این آشنا بودن سبب میشه که مردم مسافرت کنند، برن در تاجیکستان تجارت کنند یا سیاحت یا زیارت. این برای اولین بار نیست که آوازخوان‌ها و رقصنده‌های تاجیک در کویت برنامه اجرا می‌کنند. اما خجسته میرزاولی، آوازخوان جوان تاجیک میگوید او برای نخستین بار در یک کشور عربی هنرنمایی می‌کند. هر یکی از ما کوشش کردیم که صنعت خود را به یک درجه عالی پیشکش بینندگان بنماییم. با گفته زبیدالله زبیدزاده، سفیر تاجیکستان در کویت، برگزاری چنین شب‌های فرهنگی می‌تواند در توسعه همکاری‌های دوجانبه از جمله اقتصادی کمک کند. آقای زبیدزاده افزود: مقصد اساسی ما یافتن راه‌های اینوستیسیا به تاجیکستان است و البته اقتصاد این پایه سیاست، اقتصاد پایه فرهنگ، اقتصاد پایه همه نمود همکاری‌های دوجانبه است و ما سعی می‌نماییم که مناسبت‌های اقتصادی بین تاجیکستان با کویت مثل مناسبت‌های فرهنگی همینطور ترقی یابند. شورای ملی فرهنگ، ادب و هنر کویت مبتکری برگزاری شب‌های هنر و موسیقی کشورهای مختلف دنیا در پایتخت این کشور است. معرفی فرهنگ و هنر و موسیقی ملت‌های مختلف به مردم کویت و مهاجران از اهداف دولت این کشور است. کشوری که 2 سال پیش با عنوان پایتخت فرهنگی اسلامی برگزیده شد.